چطوری بچه‌ها؟ من پویا زروکسم، کسی که ایده‌اش با کل ویدیوهای یوتیوب فرق داره و امروز هم قراره وسیله یکی از میستری باکس قبلیمون در اومد یه چیز خیلی خفن بسازیم و در آخر اگه درست حسابی اومد بشه هر دو تا این وسیله رو میخوام به شما هدیه بدم و جلوتر شرایطش هم بهتون گفتم. بدون معطلی بریم ویدیو رو شروع کنیم. امروز قراره یه ویدیو خیلی متفاوت داشته باشیم. بله، قراره این میز رو تبدیل به آشپزخونه بکنیم. والا آدم گشادش میشه پاشه بره اونجا آشپزخونه. البته فکر کنم من بعد این خانم تو رتبه دوم این اختراعات جهان باشم، ولی مشکل نیست. دفعه بعد سعی میکنم اولی هم باشم. و اینکه بچه‌ها خیلی ممنون میشم این چنل رو سابسکرایب کنید و لایک و کامنت یادتون نره. بچه‌ها واقعا خیلی ممنون میشم این ویدیو رو لایک بکنید. الان میبینید کلی از یوتیوبرها دارن اذیت میشن سر این موضوع. بیشتر از این نمیخوام معطلتون کنم، سریع بریم ویدیو رو شروع کنیم. Let's go. اگه یادتون باشه یه پمپ تو ویدیوی قبلی از توی میستری باکس در آوردیم و این میتونست آبو بکشه و دوباره برگردونه به جای قبلی. اولین چیزی که قراره روی این میز بسازیم یه سینک ظرفشویی با شیر آبه که واقعا سخت‌ترینش، ولی ما میسازیم. بریم بچه‌ها شروع کنیم برای ساختن. اولین چیزی که نیازه یه دونه لوله از این لوله شیلنگ تراس میگن. بریم آقا از این از توی ابزار فروشی بگیریم بیاریم. بچه‌ها این پمپو داشتید که همونه. حالا یه کارایی هم انجام دادم ولی فعلا اینا رو داشته باشید بچه‌ها با این سوراخ. بله این سوراخ هم داشته باشید. خب برای اینکه من روی میزم بتونم شیر آب درست کنم نیازه که اول از یه دونه چوب لباسی استفاده کنم. حالا حاج اکبر امروز یه مأموریت خاصی داره. بچه‌ها ببینید اینی که دست من میبینید این یه دونه گردبره. الان من میخوام یه دونه اینجا خب توی این سینکمون یه سوراخ باز کنم که برای رفتن آب. حاجی من خیلی با سلیقه‌ام. فکر کن هر روز 10 بار این اتاقو جمع میکنم. ببین خدا وکیلی هر کی با ازدواج کنه نونش تو روغنه. انقدر که من آدم با سلیقه. به خاطر گیمینگ تر شدن سینکمون من بهش رنگ مشکی زدم و در کنارش هم اومدم استیکر زدم و الان میریم نتیجه رو ببینیم. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. بچه‌ها ببینید نتیجه نهایی تقریبا این مدلی شد و سینکمون رو تونستیم کاستومایزش کنیم. ببین الان این میره اینجا دقیقاً. خب اینم اگه ببندیم میاد اینجا، راحت ما میتونیم بشوریم و حالا نشونتونم میدم. اینم از نمای زیر که من 2 تا ظرف گذاشتم، یکی دقیقاً زیر اون سوراخ است، یکی هم بغلشه. ببینید این شیر رو وقتی باز میکنیم میره داخل اونی که زیر سوراخ گذاشتم و اونو باید بریزیم بیرون و این یکی هم آب تمیزه که پمپ داخلشه. وقتی مثلا میخوایم شیر رو باز کنیم آب میاد بالا و ما میتونیم دستامون رو بشوریم و هر کاری دوست داشتیم میکنیم. ولی خدای چه خفن شد. برشم به چرخونم اون زروکسه میفته. خیلی گیمی شد انصافا. دروغ چرا. ببینید اینو زیرش زدم که وقتی آبو میریزم احتمال داره از اینجا بیاد این میزو خراب کنه. یعنی این باعث میشه که دیگه کلا بره بریزه داخل ظرف. اینم مستقیم که اینجاست اصلا جاگیر نبود. واقعا میشه اصلا نگه داشت. خوبه دیگه، انصافا خوبه. خلانه است ولی نه انقدر زیاد. دیگه بالاخره اون درصد کلی ما هست دیگه. حالا یه ذره هم بیشترش کنیم اب نداره. نم چرا من اینو گرفتم حاجی. تو جمعه بازار داشتم می‌بردم یکی گفت چیزه برای کشیدن گرفتی؟ اصلا تو خودم پیچیدم، ریدم تو خودم، گفتم خدایا اینو من کجا بذارم نبینم. واقعا هم نمیدونستم. خب لوله رو وصل کردم به میز و دیگه همه چی تموم شد و الان میتونیم بریم تست کنیم.
خب رسیدیم به این مخلوط کن. ببینید بچه‌ها، من اینو تقریبا 1-2 سال پیش ساختم، شاید بیشتر. اون موقع می‌خواستم یه ویدیویی بسازم که نشد، ولی امروز آوردم که یه مقایسه با مخلوط کنایی که توی بازار میفروشن داشته باشیم، ببینیم کدوم بهتره. البته دستگاه من معلومه خیلی بهتره. با چند تا چسبسخال درست کردم، ولی بچه‌ها واقعا نه نشتی داره نه چیزی. و یه بار قبلا باش شیرموز گرفتم، یعنی اون موقع که درست کردم تستش کردم، باش شیرموز گرفتم و راحت از چیز شد. و یه خوبی دیگه هم که داره، هم با پاور بانک کار میکنه، هم با گوشی میشه باش کار کرد. از این بابت خیلی بهتره. دیگه زیاد صحبت نکنم، بریم ببینیم چطوری کار میکنه. الان قراره این دوتا رو با هم مقایسه کنیم ببینیم کدوم خوبه. البته چیزی که من ساختم بازم دارم میگم، با USB یعنی با پاور بانک کار میکنه، با گوشی کار میکنه، همه چیه. اینو نمیتونی ببری وسط جنگل. البته نمیدونم کدوم وسط جنگل اینو میبره. بریم اول با این تست کنیم. بچه من یه دونه از اینا گرفتم و قراره با این تست کنیم. خب اول اینو باز میکنیم، اینجاش هم باز میکنیم و اینقدر بایستی در اول ببینم درست کار میکنه که بعدش زیادتر کنیم. فایتر میذاریم اینجا و یه دونه پشمام کامل پودر شد. اختراع من هیچ نیست. اینو اگه بخوام ببندم ببینید عالی آقا، خیلی هم خوب. فقط بچه متاسفانه الان من موز ندارم تو خونه، یعنی نمیتونم من موز استفاده کنم، واسه همینم میخوام از یه چیز دیگه استفاده کنم. میخوام یه ذره مخلوطمون رو سمی‌تر بکنیم. آب میریزم داخلش، ببینید چقدر ترکیب خوبیه. ولی و یه ذره از نسکافه و ببینیم که واقعا کار میکنه یا نه. یا خدا، امید خوده. تمام آقا، تمام، حل دیگه. این وسیله زیبایی که من دارم واقعا نه نشتی داره نه چیزی. بش انگار نه زیاد قبلا نمیرفت، قبلا اینطوری نبود. اختراعمون احساس میکنم ناموفق بود، یعنی اون طوری که میخواستیم نشد، ولی بدک هم نبود دیگه، خوب بود. من که راضیم. خب بچه‌ها تقریبا به پایان این ویدیو هم رسیدیم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودی. بچه‌ها از این به بعد قراره توی این پلیلیستمون ویدیوهای خیلی خفن داشته باشیم، ویدیوهایی که تا الان ساخته نشده توی یوتیوب و قراره کلی کارهای خفن بکنیم. از اون طرف ویدیوهای جامعه بازاریمون هم پایداره و قراره بذاریم. خیلی دوستتون دارم و به زودی قراره دوستا فیلم جامعه بازاری خیلی خفن بیاد، حتما منتظر باشید که سریعتر میخوام آپلود کنم. خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوهای بعدی میبینمتون.